دوش با من گفت پنهان کاردانی تیزهوش، وز شما پنهان نشاید کرد سر می فروش. گفت آسان گیر بر خود کارها، کز روی طبع سخت می گردد جهان بر مردمان سخت کوش. وانگه هم در داد جامی کز فروغش بر فلک، زهره در رقص آمد و بربط زنان می گفت نوش. با دلی خونین لب خندان بیاور همچو جام، با دل خونین لب خندان بیاور همچو جام. می گرد زخمی رسد آیی چو چنگ اندر خروش. تا نگردی آشنا زین پرده رمزی نشنوی، گوش نامحرم نباشد جای پیغام سروش. گوش کن پند ای پسر وز بحر دنیا غم مخور، گفتمت چون در حدیثی گر توانی داشت گوش. در حریم عشق نتوان زد دم از گفت و شنید، زان که آنجا جمله اعضا چشم باید بود و گوش. بر بساط نکته دانان خودفروشی شرط نیست، یا سخن دانسته گوی ای مرد عاقل یا خموش. ساقیا می ده که رندی های حافظ فهم کرد آصف صاحب قران جرم بخش عیب پوش.